با سخت‌تر شدن قوانین مهاجرتی کانادا، یکی از پرطرفدارترین ویزاها توی سال 2024 و 2025 استارتاپ ویزای کاناداست. من امیرحسین پیشگویی هستم. امروز می‌خوایم در مورد 7 تا از دلیل موفقیت پرونده‌های مهاجرتی استارتاپ ویزای کانادا با هم دیگه صحبت کنیم. مورد اولی که باید مد نظر قرار بدین این هستش که با شرکت‌های مهاجرتی کار بکنید که علاوه بر بازوی حقوقی که دارن، دارای بازوی فناوری هم باشن. این یعنی چی؟ یعنی شرکت علاوه بر اینکه تو حوزه حقوقی مهاجرتی فعالیت میکنه، بتونه به صورت درونزا طرح‌های استارتاپی رو و پروژه‌های استارتاپی نوآورانه رو جنریت بکنه و در اختیار شما بذاره. اهمیت بازوی فنی یا فناورانه تو این هستش که اون طرح باید انقدر قابلیت نوآوری داشته باشه، انقدر جذابیت داشته باشه تا دولت کانادا به شما اقامت دائم اعطا بکنه. از اون طرف اهمیت بازوی حقوقی این هستش که زمانی که پرونده مهاجرتی شما قرار هست به همراه 4 عضو به علاوه شما سابمیت بشه، دارای بیش از صدها برگه، فرم و کاور لتر هستش که این کار بازوی حقوقیه که این کار رو برای شما انجام بده. موضوع بعدی که باز مربوط میشه به بازوی فناوری اون شرکت مهاجرتی، برمیگرده به داشتن پروژه‌ای که اولا تحقیقات بازارش کامل انجام شده باشه، دوما بیزنس پلن قوی داشته باشه، بر اساس معیارهای کانادایی نوشته شده باشه و دارای پروتوتایپ یا نمونه اولیه باشه. به طور مثال توی یک استارتاپی که ما داریم صحبت میکنیم در خصوص مثلا تولید این میکروفون، باید نشون بدیم که چه پرابلمی وجود داشته در خصوص میکروفون های کلاسیک و ما قراره که باشه سولوشن این پرابلم رو حل بکنیم و علاوه این که محصولی که قرار هست بیایم توی کانادا تولیدش بکنیم ازش یک نمونه اولیه داریم. این نمونه اولیه MVP هم گفته میشه. پس بدونید که MVP یعنی نمونه اولیه یک محصول در یک استارتاپ. مورد بعدی و مهمترین مورد به نظر من این هستش که شما نامه حمایتی تاییدیه اون پروژه رو از یک designated institute بگیرید که پایین ترین نرخ ریجکتی رو داشته. به طور مثال VC ها و انجل ها معمولاً بالاترین نرخ ریجکتی رو دارن و انکوباتورها بالای 90% پرونده هاشون با موفقیت به PR کانادا یا اقامت دائم کانادا ختم میشه. مورد بعدی برمیگرده به مدارک خود متقاضی. متقاضی باید مدارکش رو به طور کامل به مؤسسه تسلیم کنه و هر مدرکی ازش میخوان در اختیارشون بذاره. البته این مدارک رو ما قبل از شروع کار به شما اعلام میکنیم، مثل مدرک زبان، مثل تمکن مالی، تحصیلاتتون، مدارک شغلیتون، رزومه و انگیزه نامتون. به عنوان ششمین مورد باید عرض کنم که متقاضی به عنوان یک عضو در اون استارتاپ باید تو دوره‌های منتورینگی که انکوباتور در اختیارشون میذاره به صورت فعال شرکت بکنه. البته ما شما رو برای شرکت تو این دوره‌های منتورینگ آماده می‌کنیم. احتیاج به سطح زبان بالایی نداره و میتونید به راحتی این دوره‌ها رو شرکت بکنید، گوش بکنید و نتورکتون رو از همون جلسات بسازید. روابطتون توی کانادا رو از توی همون جلسات تشکیل بدید. آخرین مورد و یکی از مهمترین موارد اینه که ما یک گروه استارتاپی منسجم داشته باشیم و افراد با هم هماهنگ باشن. توی این گروه استارتاپی با توجه به رزومه افراد توی پروژه‌های مختلف قرار داده میشن و این کار گروه مهاجرتی که این افراد کنار هم قرار بده و کمکشون بکنه تا بتونن اقامت دائم کانادا رو دریافت کنن. در آخر باید بگم که موفقیت یک پروژه مهاجرتی استارتاپی به کانادا بستگی به موارد زیادی داره، از جمله مواردی که علمی هستن مثل پروژه، بیزنس پلن، داشتن پروتوتایپ و موارد حقوقی که خب پیچیدگی‌های خودشون رو دارن. ما در ویزموندو در کنارتون هستیم که از 0 تا 100 یعنی ورود به کانادا با PR کنارتون باشیم و بتونیم پرونده خیلی محکمی رو براتون جلو ببریم.